به نام و یاد خداوند یکتا و به همتا. عزیزان گرامی، بیننده های عزیز، امید است که صحتمند و سرحال باشین و هر کدامتان در کانون گرم خانواده تان در فضای صلح و صمیمیت خوش و خوشحال زندگی خود را به سر ببرین. اولا جا داره از حمایت جان و خانواده محترمشان تشکر بکنیم. همیشه همکاری میکنن، حمایت میکنن. امروز در پهلوی ای که دیگه گزارش داشتیم بر برنامه صبح زندگی تلویزیون آریانا، خواستیم یک بار دیگه به سر پل گذرگاه بیاییم و حرکت کنیم بریم به طرف قلعه خواجه. یاد و خاطرات تعداد از شهروندان ما که خارج از افغانستان هستند و از این منطقه خاطرات دارند زندگی کردن تازه شوه. یک بار دیگه شما در ابتدا دیدین تصاویر از پل گذرگاه، دریایی که در گذرگاه است، یعنی دریای کابل، دریای چمچمس کابل که از منطقه گذرگاه عبور میکنه، کویتوب و در کل نزدیک باغ بابر. این تصاویر با هم دیدیم. پس اینی کوچه به کجا رفته؟ به طرف قلعه خواجه و یا به کارته غوث الدین رفته. با ما یک جا شده سر میزنیم به این کوچه فرعی، ببینیم سرحد ما به کجا میرسه. این بازارک خردی را که میبینین به نام بازار گذرگاه مسمى است. چه خوب است چند تا که تصویر از این بازار باز هم داشته باشین. باز میریم داخل. سلام علیکم. انشالله خوب هستین؟ دکاندار قدیمی هم این منطقه است یا نو آمدین؟ بله، نه سابقه است. حداقل چند سال میشه در این منطقه هستین؟ تقریبا دیگه از پدرای ما خود زیاد میشه لولو جان، دیگه از ما مدت کم میشه. خب بلد هستی در این ساعت؟ ایسای منطقه ماست، خود ما از این گذرگاه هستیم. این منطقه ای که استاد هستیم گذرگاه نام داره؟ بله ایسه دوی گذرگاه نام داره. ایسه دوی گذرگاه. بله ایسه اولش کجاست؟ ایسه اولش اولب مسجد. اولب مسجد. کم پیشتر بریم کجا میرسیم؟ این به نام سرک دمراد خان نام میشه. یاد میشه. کمی که از اینجا پیش بریم از گذرگاه که بریم باز کدام منطقه میه؟ فقط این سرک که گرفتین در سرک دیدانا وصله. خب صحیح، دیدانا کجا دور است نه؟ یعنی بعد از گذرگاه کجاست؟ کارته غوث الدین از قلعه خواجه است که نمو تو اول قلعه خواجه می یا کارته غوث الدین؟ قلعه خواجه می. از این میگه که کم پیش بریم قلعه خواجه. کارته غوث الدین می. بعد از او قلعه خواجه است؟ قلعه خواجه خیدم است. یعنی قلعه خواجه ما میخوایم بریم. یعنی قلعه خواجه که میریم قطعه عسکری را دیدیم، قطعه عسکری حوزه سابقه. اینجا مردم از خانوالا هستن که زندگی کنن؟ بله هست. تشکر. نسبت به 30-40 سال پیش چی تغییرات آمده؟ والا دیگه تغییرات یعنی تو میبینی که روزگار مردم خراب شده رفت دیگه. از وقتی که می قرنطینه است بخی مردم بیکار و بیروزگار. دیگه تغییرات دیگه نامده. سرک‌ها جور شده. این سرک جور شده. مردم پیسه دار شده. تو که پیسه دار. بلند منزلا رو که سابقه خانه گلی نداشتن. او کسایی که در خارج از بلند منزلا را آباد کرده کو که کدام غریب دیدی که آباد. یگان تجارت تا این چیز که میکنن. تجارت خوب دیگه. از این نمک‌های سفید. یا خب برای خودشون مال من دیگه با ما. در کاری فروشی خوبی از اون چیز جور نمیشه. از اینکه هم 1-4 تا پیسه نان خشک پیدا شم بسیار الان. تشکر، خدا خوش زنده باشید.
یعنی سرک فرعی از پلی لیسه حبیبیه برآمده. اما هدف ما شما اونجا بریم. چرا دکان سیاه و چرک است. سلام علیکم. چی گپ است اینجا؟ او داشت. من میگم اینجا چی گپ قدر سیاه است. شما بیاین این داشتای قدیمی رو ببینین. از این نانا و قدر مردم ها چون میخورن نمیخورن، ما خو از این نانای خاصه میخوریم در این وقتا. السلام علیکم. چطور هستی بیادر؟ خوب هستی انشالله؟ شکر سلامت. نام چیه معرفی که خدا بر ما؟ والا ادامه رو معرفی نکنم خوب است. معرفی نکنی خدا؟ نه اگه وقتش باشه دیگه. والا این کاکا را نکتش گپ میز. کاکا را نگیریم. ایره نگی اوره نگی خیلی کیره. خب ما دشمن از کجا کنیم دیگه دیگه. اینجا یک میدان فوتبال است که چند سال پیش بنیاد بیات بازسازی و نوسازی کردن. خیلی مقبول ساختن اینجا را و تعداد زیاد جوانا و نوجوانا حتی کودکا به خاطر باسکتبال و فوتبال می آمدن. مگرم شما میبینین مثل هزاران مکان دیگه که تخریب شد یا از طرف کسانی که معتاد به مواد مخدر هستند یا بچه‌هایی که مفلس میگردن در کوچه و بازار به خاطر آزار و اذیت مردم، اونا خرچی جیب خود را از طریق پراندن و یا تخریب کردن امی کتاره ها پول به دست میارن. یعنی کتاره ها را کندن، بردن در طول آهن فروختن، جیب خرچیشان شدن یا مواد مخدر استفاده میکنن یا گفتم مردم آزاری میکنن و بکس پنجه بخره و تفنگچه بخره و چاقو بخره، این تو کارا میکنن. شما میبینید که یک کتاره باقی نمانده. اگر هر چند سال پیشتر شما برین به صفحه یوتیوب و اونجا سرچ بکنین بنیاد بیات، واقعا خیلی مقبولی میدان ساخته بود. مگرم حال وضعیت میدان شما ببینید چگونه است. سلام علیکم. انشالله که همگی خوب است. کاکا دیگری سفید موضعی منطقه بخیلم. خیلی باشین. زنده باشی کاکا. چطور هستین؟ والا شکر است. بیشی شور نخو اما تو بیشی که چی میگن پیری و زهیری سیگذر اگر چه تکله معلوم میشی. بیا پناه با خدا. خیر ببینی. چند ساله شدی کاکا؟ دیگه پیش خدا دروغگوی نشم که دمی خانه 88 89 باشم. اینه تا 90 رساندی خدا. نه دیگه. مگرم همیال مثل 55 ساله معلوم میشه. راستی؟ باور کن خدا میشاره بازار میبینیم ریش سفیده را. یعنی 55 شدن وقت از دست و پای مینالن. چاله دیگه خوب است. شکر زنده باشه. اصلا از کدام منطقه هستی کاکا؟ پدری جای ما از 14 غربند. 14 غربند. بله. اموجا به دنیا آمدی؟ آه. از امو روغنای زرد خوردی تکلسی. آده ای روغنای نباتی خیلی چیز نمیشه. از امو روغنای دنبه گوسپند خسی بود، امو شیر بود، دیگه قیماق بود که مادگاه داشتم، پدرم ملا بود. کلگی عزت و کارم زمینداری بود. زمینداری بود.
به خدا شو تا صبح او داری روز تمام روز پای بیل زدن پشتاره کو بیا جغل کو گندم باد کو خرمن کو یعنی می چیه کارهای زندگی وطنی است ما ناخی آمدیم در زندگی شاری خود خوش ساختیم غر رو بر تی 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 نیگه پاس یعنی چی دیگه کدام گپی نیست والا راست میگی چند سال میشه باز در این منطقه هستی؟ قای کوچ که آمده این سال 23 است 23 سال میشه در این منطقه 23 سال دیگه بخی سرسفید ریش سفید دمیجه شدم دمیجا دمی کابل خیلی خوب صاحب قماندان در اینجا شدی یا در اوجا؟ صاحب قماندان در اوجه در اوجا؟ خب همه تو بود روزگارت جوره امی زنا و مردای وطن باز همه تو قوی می باشن نه؟ خب گفتم که ایدستی که زامت کشیدیم تکلیف کشیدیم روزی 2 پشتاره ما بطای کوتا میکردم روزی 2 پشتاره بطا ما کوتا ایزم بر سوخت برای سوخت برای شیر رو گرم کردن 2 دانه گلاب برویتون مادگو بود کش میکردن باز ما بودم یک بیادر دیگه میده قق نیارم میگریدی در دیگ تا میکردیم کش میکردیم و اینه که ایلا به دیگ تا میشد این مادر میگفت که والا این شیری اینی رقم میشه این کم شده میره مردم تو نمیفهمی حسابش او شیره که تو سرش دوغ میپرتی او که تیره شد رخ به ماست شد او تا میشینه خلطرک میشه او نه پشک میخوره او نه هیچ خبر نداشت که مردو بیادرام میخورده اونمو شیره را زیاد خوردیم که اون استوار هسته ای پدرم یک چند مدت ملای امام همین مردمی از آرجا دیره برد گفت بیا تو خواننده هستی خط نویسی که این بچه که ما خواننده و خط نویسی خوی آمد از آرا پیشبار آمد در منطقه ما گفت ملاجو گفتم یک ماسکه تو سرما مانده گفت بیا اشنو چپری هستی بیا ماسکه خوره ببر این مادر گفت یک تا نانی در سری تاوه یک تا نانی تاوگی پخته کرد رفتم اونجا ای دریا که شو این همه قو بود این گلاب بروت سگ داشت امی 3 خانه را گرفتم 1 کیلو دو دیگهش گفت نری که سگش آدم خودش میخورد پس آمد دمی سری جوی قرار شستم یک رقم علفه کرد به نام کلوش میگه نوره بسیار خوبش است مثل گشنیش باید امی 1 کیلو مسکر اینمی رقمینان گرم گویان دکسی کنجر شستیم که کدام نبید نخوره قیم امی 1 کیلو مسکر قیم 1 تا نان و لاغ گاسارش هم مانده بود 1 کیلو رو که 1 نان روغنی؟ قیم 1 نان پس آمده مادر گفت چی کردی آوردی؟ ما تو هم کلش خوردم گفتیم 1 کیلو رو با خدا که سرش خبر شده باشو با خدا 1 کیلو بسیار زیاده 1 کیلو مسکره بابا مسکی اصلی وطنی با خدا آفرین برو سعیز کاکا کار میتی 90 سال دیگر هم زنده باشی حق 6 تای دیگر هم در خوردی والا آفرین خب امی قماندان خو یکیست قماندان فضل خدا یکی اولادا چند تا هستند اولادا شکر یک 5-6 تا دخترکا بود آرزیش 1 تا یک میوب سسپای در خانه است بچه 4 تا 2 تا 6 تا 2 تاش 10 تا شدن دیگه 10 تا نام خدا باز امی زندگی خودت زندگی مشترکت جنگ و جدل ای گپا خو نبوده نه یگان تا میگن نه که کسایی که در قریا زندگی میکنه سر زنا خشونت میکنه و این خودت ریش سفید هستی نزدیک 90 هستی میره بگو برای مردم که در قریا هست خشونت کسی که بخواه نه او دور از ظالم میلش و او ظالم است که سر خشونت میکنه ظالم است ولی من دختر خود یک آدم دادم یا یک آدم به دخترش به بچه من میده من خود یهود نیستم نصارا خود نیستم که سر از ظلم من اولاد خود فکر کنم با اولاد یکی دیگر هم فکر کنم ای ببینی کاکا زنده خو باشی ظلم به حق سیاست نیست با طریقه نصیحت بفهمان که بچه اینی را اینی چا اینی میمان توتخور اینی نانخور اونو چایخور اینی تو بفهمون شد 1 را 2 را 5 را خودش آدم میشه خودش میفهمه نامت نگفتی کاکا نام ما محمد ظاهر کاکا ظاهر
بسیار تشکر. بسیار قربانتان. تشکر. قربانتان. گپای بسیار امی قرنطین خلاص شوه. یک روز میایم جان. اینجا موتور را گرفتم میایم آخرت میریم در این مرادخانی. جان اونجا خوب یک پاچه میخوریم. سعید بچش میمانم هستی او روز. بچشم. تشکر. خداحافظ. زنده باشین. پای ما خبر. زنده باشین. پای ما بیخی خبر. میکنین اینجا دخترکا؟ گرمی نیست؟ نه چرا گرمی نیست؟ ای چمت بیرون شد چرا گیران میکنن؟ کی میزنه؟ کدامش؟ او نمو؟ تو باش که من دفعه بیایی در گیر من بیایم تو بر میخورمش صحیح؟ دیگه نمیزنه تا بیا اینجا بچه ها اینجا بیا آفرین اون بچه زدید؟ نامش چی است که زدید؟ کی زدید؟ چرا زدید؟ نامت چی است؟ نامت چیست؟ نامت بگو بر من؟ چی؟ دادلا؟ آفرین صبح چای خوردی؟ نه خوردی؟ الله برازی که چای هم نخریدم هیچ تو شبه؟ خب بدوین دیگه اما تو برین دیگه خیلی بدوین الله برین نباشین آلما برای دادلا چی بخرم؟ چی بخرم برات؟ چی بخرم؟ بسکیت؟ بسکیت میخورم؟ من پیسه هم داری اگر نه این چیت میشه؟ یه درد هست؟ این دیگه چیت میشه؟ بیادر وام یه درد هست؟ آفرین شما بیننده گزارش ویژه ما از کوچه دی مراد خان هستیم باشین من یک چیز پیدا کنم که تفلک ها اینجا فرار کنیم تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بدین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.